أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. امروز ذکر حضرت ابوبکر رضی الله عنه شروع می شود. نام حضرت ابوبکر عبدالله بود و نام پدرش عثمان پسر عمر بود و کنیه وی ابوبکر بود و لقب وی عتیق و صدیق بودند. گفته می شود که وی پس از 2 سال و 6 ماه عام الفیل، یعنی در سال 573 میلادی به دنیا آمدند. چنان که گفتم که نام حضرت ابوبکر عبدالله بود، وی از قبیله قریش بنو تیم بن مره تعلق داشت. در دوران جاهلیت اسمش عبدالکعبه بود. پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم آن اسم را به نام عبدالله تغییر دادند. اسم پدرش عثمان پسر عامر و کنیش ابو قافه بود و اسم مادرش سلما دختر عامر و کنیش ام الخیر بود. طبق یک قول نام مادر وی لیلا بنت صخر بود. شجره نامه حضرت ابوبکر با واسطه 7 به مره رسیده با سلسله نسب پیامبر اکرم وصل می شود. همینطور شجره نامه مادر حضرت ابوبکر یعنی همسر ابو قحافه از هر دو طرف با واسطه 6 به نسب نامه پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم می رسد. همسر ابو قحافه یعنی مادر ابوبکر ام الخیر دختر عموی ابو قحافه بود، یعنی مادر ابوبکر عموزاده پدرش بود. حضرت ابوبکر در حین حیات والدین خود درگذشت و آنها از ارث وی اسهام را بردند. بعد از درگذشت حضرت ابوبکر نخست مادرش چشم از جهان فرو بست، سپس پدرش در سال 14 هجری 97 سالگی راهی درگذشتند. هر دو یعنی پدر و مادر حضرت ابوبکر سعادت گرویدن به اسلام را یافتند. رخداد ایمان آوردن پدرش بعد این قرار است که پدرش تا زمان فتح مکه ایمان نیاورده بودند و بینایی چشم را از دست داده بودند. هنگام فتح مکه وقتی پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم وارد مسجد حرام شدند، حضرت ابوبکر با پدر خود در خدمت پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم حاضر شدند. وقتی نگاه پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم بر وی افتاد، ایشان فرمودند ای ابوبکر،
تو باید این شخص پیر و سالمند را در خانه باقی بگذاشتی و من خودم برای دیدار وی حاضر می شدم. حضرت ابوبکر عرض کرد ای رسول خدا، او بیشتر مستحق این امر است که در خدمت شما حاضر بشود، نه اینکه شما پیش وی تشریف ببرید. حضرت ابوبکر وی را پیش پیامبر صلی الله علیه و آله و سلم نشاندند. پیامبر اکرم روی سینش دست مالیدند و فرمودند اسلام بیار مسون میشوی. پس ابو قحافه اسلام را قبول کرد. از حضرت جابر بن عبدالله مروی است که وقتی در روز فتح مکه ابو قحافه آورده شد، موهای سر و ریش او همانند سقامه سفید شده بودند. در مورد سقامه میگویند که این یک گل سفید رنگ است که روی کوها می روید. به هر حال موهایش کلن سراسر سفید بودن و ریش او نیز سفید بوده. آن موقع پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم فرمودند که اینها را در رنگ دیگر تغییر بده، یعنی روی آن غضب کن، این مناسب تر است، اما از رنگ سیاه بپرهیز. منظور از این نبود که رنگ سیاه دال بر شناعت و قبح است، بلکه امکان دارد که ایشان فکر کرده بودند که شاید در این سن و سال موهای سیاه مناسبت به چهرش نداشته باشد. به هر حال ایشان فرمودند باید آن را رنگ کن یا خضاب بزند. مادر حضرت ابوبکر از کسانی بودند که در آغاز اسلام را پذیرفتند. در ذکر آن در سیره حلبی اینطور مذکور است که وقتی پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم به دار حرکم تشریف بردند تا ایشان و اصحابشان بتواند که از آنجا مخفیانه عبادت خدای متعال را به جا بیاورند، آن موقع تعداد مسلمانان 38 بود. حضرت ابوبکر در خدمت پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم عرض داشتند که به مسجد حرام تشریف ببرند، اما پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم فرمودند ای ابوبکر، تعداد ما هنوز اندک است. اما حضرت ابوبکر اصرار کرد که ایشان صلی الله علیه و آله و سلم همراه با همه اصحاب خود به مسجد حرام تشریف آوردند و آنجا حضرت ابوبکر به مردم خطاب کردند در حالی که پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم همانجا تشریف فرما بودند. حضرت ابوبکر در خطاب خود مردم را به طرف خدا و پیامبرش دعوت کردند. اینطور او نخستین خطیب است که بعد از پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم مردم را به خدا هدایت کردند. در نتیجه این مشرکین با قصد زد و کوب به ابوبکر و مسلمانان تاختن و ضربت و آسیب خیلی زیادی بر آنها وارد کردند. حضرت ابوبکر را لگدمال کردند و مورد ضرب و شتم قرار دادند. عتبه بن ربیعه حضرت ابوبکر را با دمپایی که 2 بند چرمی داشت میزد. وی از آن دمپایی روی چهره حضرت ابوبکر آنقدر زد که به دلیل اماسیدن نتوان میان چهره و بینش فرق کرد. سپس مردم بنو تیم دوان آمدن و مشرکین از حضرت ابوبکر دور کردن. مردم بنو تیم او را روی یک پارچه نهادن و برداشتن و به خانش بردن و آنها هیچ تردیدی در مرگ حضرت ابوبکر نداشتن، یعنی تا این حد حضرت ابوبکر را مورد ضربت قرار داده شده بود. بعد از این مردم بنو تیم بازگشتن و وارد خانه کعبه شدن و گفتن سوگند به خدا اگر ابوبکر فوت بکند ما حتما عتبه را به قتل خواهیم رساند، یعنی کسی که ابوبکر را به این حال واروز انداخته. بعد از این آنها نزد ابوبکر آمدن. پدرش ابو قحافه و مردم بنو تیم شروع به سعی کردند تا باور بزنند، اما به دلیل بیهوش بودن و پاسخی نمیداد. حتی در بیان آن روز او به صدا در آمد و نخستین سوالش این بود که پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم الان چطورند؟ اما مردم بهش پاسخی ندادند، ولی وی همین سوال را داشت تکرار میکرد. آن موقع مادرش گفت سوگند به خدا راجع به او خبری ندارم. حضرت ابوبکر به مادر خود گفت باید به خواهر عمر بن خطاب جمیل دختر خطاب
پیشش بروید. ام جمیل قبلا اسلام را قبول کرده بودند، اما اسلام آوردن خود را داشت مخفی نگه می داشت. و ازش حال آن حضرت صلی الله علیه و آله و سلم دریافت کن. پس مادر ابوبکر نزد ام جمیل رفت و ازش استفسار کرد که ابوبکر در باره محمد بن عبدالله می پرسد. او پاسخ می داد که من نه محمد را میشناسم و نه ابوبکر را. سپس ام جمیل به مادر ابوبکر گفت آیا میخواهی همراه با تو بروم؟ و ای پاسخ داد که بله. بعد از این ام جمیل همراه با مادر ابوبکر پیش ابوبکر آمد. وقتی ام جمیل ابوبکر را دید که ناشی از زخم و جراحت مسمحل شده روی زمین دراز کشیده بود، فریاد کشید و گفت کسانی که مرتکب این کار شدند قطعا مردم فاسقند و امیدوارم که خدا از آنها حساب این کار را پس خواهد گرفت. سپس حضرت ابوبکر ازش پرسید که پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم چطور هستند؟ ام جمیل گفت مادر تو نیز میشنود. حضرت ابوبکر گفت او راز تو را برملا نخواهد کرد. آن موقع ام جمیل گفت ایشان خوب هستند. حضرت ابوبکر پرسید ایشان الان کجا هستند؟ ام جمیل گفت ایشان در دار ارقم هستند. حضور انور فرمودند به این مقام والای عشق ابوبکر با پیامبر نگاه بیندازید. وقتی او این سخن را شنید گفت که قسم به خدا من نه غذا را می چشم و نه آب را می خورم تا این که در خدمت آن حضرت صلی الله علیه و آله و سلم حاضر بشم. و مادر حضرت ابوبکر افزود که تا مدت ما جلوی ابوبکر را گرفتیم که این که رفت و آمد مردم متوقف گشت و آرامششان برقرار شد. ما با ابوبکر راه افتادیم. او به من تکیه زده را می رفت تا اینکه در محضر پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم حاضر شدیم و حضرت ابوبکر با شدت به گریه افتاد. پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم با قصد بوسیدن وی خام شدند. وقتی پیامبر اکرم این وضعیت پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم را دید، برای بوسیدن او روی ابوبکر خم شد و مسلمانان نیز روی او خمیدند. سپس حضرت ابوبکر گفت یا رسول الله مادر و پدرم بر شما فدا بشوند، به من هیچ آسیب و گسند نرسد جز این که مردم روی چهره من ضربت ها زدن و این مادر من است که با پسر خود خوش رفتاری می کند. با اختصار این سخن را گفت. حضرت ابوبکر در مورد مادر خود گفت ممکن است که خدا به سبب شما وی را از آتش جهنم نجات بدهد، یعنی او ایمان بیاورد. آن وقت پیامبر اکرم در حق مادرش دعا کرد و او را برای اسلام دعوت کرد و مادر ابوبکر اسلام را قبول کرد. این گونه مادرش در آغاز اسلام را پذیرفته بود. راجع به تولد حضرت ابوبکر روایات متعدد وجود دارند. طبق یک کتاب مستند که در مورد زندگی نامه اصحاب است، حضرت ابوبکر صدیق بعد از 2 سال و 6 ماه عام الفیل متولد شدند. در تاریخ طبری و طبقات الکبرى نوشته است که وی پس از 3 سال عام الفیل به دنیا اومدند. همینطور 2 لقب معروف حضرت ابوبکر این گونه بیان می شوند، این گونه معروفند: یک عتیق و دوم صدیق. وجه نامگذاری عتیق چیست؟ در این بابت نوشته شده است که حضرت عایشه بیان می‌فرمایند حضرت ابوبکر نزد پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم آمدند. ایشان صلی الله علیه و سلم فرمودند انت عتیق الله من النار، یعنی تو از طرف خدا از آتش جهنم نجات یافته اید. پس از آن روز وی از لقب عتیق ملقب گشت. مطابق به بعضی از مورخین نامش عتیق است، نه این که لقب او. آنها
میگویند که این لقب نیست بلکه نام او بود، اما این قطعا درست نیست. پس علامه جلال الدین سیوطی در تاریخ الخلفاء ارجاع داده به امام نووی نوشته است که نام حضرت ابوبکر عبدالله بود و همین معروفتر و موسیق است و این را نیست میگویند که اسم ویتیک بود، اما درست همان است که بر آن بیشتر علما موافقت کردند. بنابراین عتیق لقب وی بود نه که نام وی. در سیرت ابن هشام وجه نامگذاری لقب عتیق این بیان شده است که به دلیل زیبایی چهره و حسن و جمال به لقب عتیق ملقب گشته است. در شرح سیره ابن هشام وجوه نامگذاری لقب عتیق مندرج هستند که بدین قرارند. معنی عتیق حسن است، یعنی دارنده صفات برجسته، گویی وی از نکوهش و عیوب مسون نگه داشته است. این هم گفته می شود که علت نامگذاری لقب عتیق این است که هیچ بچه مادر او زنده نمی ماند و اون نظر کرد که اگر او بچه را به دنیا آورد نامش عبدالکعبه خواهد نهاد و او را به خاطر کعبه وقف خواهد کرد. پس وقتی حضرت ابوبکر زنده باقی ماند و به سن جوانی رسید و نام او عتیق خوانده میشد، گویی او از مرگ نجات داده شد. علاوه بر این نیز وجوه متعددی نامگذاری لقب عتیق یافت می شود. در نظر بعضی او را بدین دلیل عتیق می گفتند که چون در نسب وی چیزی وجود نداشت که به سبب آن عیب به طرف او منسوب بشود. عتیق در معنی قدیم و کهنه هم به کار می رود و حضرت ابوبکر را بدین سبب نیز عتیق می گفتند چون او از قدیم نیکی و خیرخواهی می کرد. علاوه بر این به دلیل سبقت جستن در قبول اسلام و انجام کار خیر او را با لقب عتیق ملقب ساخته بودند. و وجه نامگذاری لقب صدیق این بیان می شود. علامه جلال الدین سیوطی می نویسند تا جایی که لقب صدیق تعلق دارد میگویند گفته می شود که این لقب در زمان جاهلیت به او داده شده بود به سبب آن صداقت و راستی که ازش ظاهر می شد. این نیست میگویند که خبرهایی که پیامبر اکرم بهش میدادند به علت تعجیل در تأیید و تصدیق آنها او را با لقب صدیق ملقب ساختند. حضرت عایشه بیان میفرمایند وقتی هنگام شب پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم به بیت المقدس مسجد اقصی برده شدند، منظور از این واقعه اسراست. صبحگاه مردم بابت آن رخ داد شروع به حرف زدن. وقتی پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم به مردم گفتند بعضی از آنها که بر ایشان ایمان آورده بودند و تصدیق ایشان کرده بودند راه ارتداد اختیار کردند. حضور انور این گونه می‌فرمایند بعضی از آنها ضعیف الاعتقاد بودند. حضرت عایشه می‌فرمایند آن موقع بعضی افراد از مشرکین دوان نزد ابوبکر آمدند و گفتند که چیزی در مورد رفیق خود می‌دانی که او این ادعا دارد که شبگاه او به بیت المقدس برده شده بود؟ حضرت ابوبکر استفسار کرد که آیا واقعا ایشان این فرمودند؟ مردم در اثبات پاسخ دادند. حضرت ابوبکر گفتند اگر ایشان حرف زدند به حتم راست گفتند. مردم ازش پرسیدند آیا تو تایید میکنی که شبگاه او به بیت المقدس رفت و قبل از بامداد برگشت؟ چون بیت المقدس از مکه بر مسافت 1300 کیلومتر قرار دارد. حضرت ابوبکر گفت که بله، من چیزی که فراتر از این باشد آن هم را تصدیق خواهم کرد. بعد از این حضرت ابوبکر گفت اخباری که شبانه روز بر او نازل می شود من آنها را نیز تایید می کنم. بدین علت وی به نام صدیق ملقب گشت و با نام صدیق خوانده می شد. ابو وهب غلام آزاد شده حضرت ابو هریره بیان کرد که آن حضرت صلی الله علیه و آله و سلم فرمودند شبی که مرا برده شد، یعنی در اسراء، من به جبرائیل گفتم حتما قوم من تصدیق من نخواهد کرد، یعنی سخن مرا باور نخواهد کرد. جبرائیل گفت یصدقک ابوبکر و هو صدیق، یعنی ابوبکر تصدیق تو را خواهد کرد و او صدیق است. این در طبقات الکبری نوشته شده است. حضرت مسلم موعود رضی الله عنه می فرمایند در روایتی که از حضرت عایشه مروی است بدین قرار است وقتی واقعی اسراء رخ داد
مردم دوان نزد ابوبکر اومدن و بهش گفتن آیا میدانی که رفیق تو چی میگوید؟ حضرت ابوبکر به آنها به این پاسخ دادند که ایشان میگویند که شبگاه به بیت المقدس رفته بودند. حضور انور اینجا میفرمایند، حضرت مسلم موعود می نویسند که اگر ذکر معراج نیز با این کرده باشد، یعنی در یک زمان بابت این امر گفته باشد، یا این که این امور معراج و اسراء مربوط به یک رخداد می باشند، در این صورت کفار بر این قسمت رخداد بیشتر سر و صدا ایجاد کرده باشند. اما حضرت ابوبکر تنها همین گفت که پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله فرموده است که در شب به بیت المقدس رفته بودم. بعد از این حضرت ابوبکر تصدیق آن حضرت صلی الله علیه و آله کرد و مردم گفتند آیا تو این سخن غیر منطقی را نیز میپذیری؟ حضرت ابوبکر گفت که من بر این امر نیز باور دارم که شبانه روز بر او از آسمان کلام نازل می شود. حضرت مسیح موعود در شرح این میفرمایند لقب صدیق که پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله با آن حضرت ابوبکر را لقب ساختند، خدا بهتر می‌داند که او در بردارنده چه کمالات می بود. پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله این نیز فرموده است که به فضیلت ابوبکر بنابر آن چیز می باشد که او در دل دارد و اگر با نظر تعمق نگاه بیاندازیم به این نتیجه خواهیم رسید که در حقیقت صدیقی که حضرت ابوبکر از خود نشان دادن یافتن نمونه آن خیلی سخت است و حقیقت این است که در هر زمان کسی که سعی دارد که کمالات صدیق را به دست بیاورد برایش ناگزیر است که تا جایی که ممکن باشد برای ایجاد سرشت و فطرت ابوبکری درون خود مجاهده را بپردازد و حتی المقدور از دعا کار بگیرد تا زمانی که سایه فطرت ابوبکری را روی خود نمی‌افکند و در همان رنگین نمی شود نمیتوان کمالات صدیقی یافت بشوند. علاوه بر عتیق و صدیق نیز گفته می شود که ابوبکر علاقات دیگر را نیز داشت، همانند خلیفت رسول الله، یعنی به حضرت ابوبکر خلیفت رسول الله نیست میگفتن. یعنی پس در یک روایت مذکور است شخصی به حضرت ابوبکر گفت یا خلیفت الله، ای خلیفه خدا. آن وقت او گفت نه خلیفت الله بلکه خلیفت رسول الله، یعنی من جانشین پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله هستم و بر همین راضی هستم. شارح صحیح بخاری علامه بدرالدین عینی بیان میکنند که در تاریخ نگاران بر این امر اجماع دارند که لقب حضرت ابوبکر خلیفه رسول الله صلی الله علیه و آله بود، اما روشن است که حضرت ابوبکر بعد از درگذشت پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله به علت جانشین شدن ایشان با این لقب گشته. به این سبب نمیتوانیم بگوییم که این لقب به زمان پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله ربطی داشت. این موضوع بعد از زمان پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله تعلق داشته. یا مردم این اسم را نهادند یا او شخصا این اسم را برای خود برگزیده. اوا این هم یک لقب وی است. اوا به معنی مهربان و رقیق القلب به کار می رود. در طبقات کبرا نوشته شده است که به سبب لطف و مهربانی حضرت ابوبکر را اواح میگفتند. اواح منیب، معنی اواح منیب این است که بردبار، نرم دل و فروتن. در طبقات کبرا نقل شده است راوی میگوید که من از حضرت علی شنیدم او روی منبر داشت میگفت به دقت گوش بدهید که ابوبکر خیلی بردبار، نرم دل و فروتن بود. به دقت بشنوید که خدا حضرت عمر را خیر خواهی عطا کرد و در نتیجه این وی خیر خواه شد. امیرالشاکرین میگویند که این نیز یک لقب اوست و معنی این است که رئیس کسانی که قدردانی و شکرگزاری میکنند و به سبب کثرت شکرگزاری حضرت ابوبکر با لقب امیرالشاکرین خوانده میشد. در عمدة القاری نوشته شده است که حضرت ابوبکر صدیق با لقب امیرالشاکرین خوانده میشد. ثانی اثنین میگویند که این هم لقب اوست. حضرت ابوبکر را با خدا حضرت ابوبکر را با لقب ثانی اثنین ملقب ساخت. ارشاد باریست الا تنصروه فقد نصره الله اذ اخرجه الذین کفروا ثانی اثنین اذ هما فی الغار اذ یقول لصاحبی لا تحزن ان الله معنا فانزل الله سکینته علیه. ترجمه: اگر او را یاری نکنید خداوند او را یاری
کرد و در مشکل ترین ساعات او را تنها نگذاشت. آن هنگام که کافران او را از مکه بیرون کردند، در حالی که دومین نفر بود و یک نفر بیشتر همراه نداشت. در آن هنگام که آن دو در غار بودند و او به همراه خود می گفت غم مخور، خدا با ماست، در این موقع خداوند سکینه و آرامش خود را بر او فرستاد. حضرت مسیح موعود علیه السلام می فرمایند خدا در زمان سخت و آزاردهنده توسط ابو بکر به پیامبر خود آرامش و راحت به هم رساند و با لقب صدیق نامید و از قرب نبی ثقلین مخصوص کرد و از خطعت فاخره ثانی اثنین مفتخر فرمود و از بندگان خاص الخاص خود مخصوص ساخت. آیا کسی را سراغ دارید که او را نام ثانی اثنین داده شده است و او را یار پیامبر دو عالم نامیده‌اند و به این فضیلت شامل شده است که ان الله معنا و یکی از آن دو تایید یافته اعلام شده است؟ آیا کسی را سراغ دارید که در قرآن چنین مورد ستایش قرار گرفته باشد و انبوهی از شبهات را از اوضاع مخفیش بین برده باشد و با نصوص صریح و نه شبهات ثابت شده باشد که او از مقبولین بود؟ دادگاه سوگند به خدا این نوع ذکر صریح که با تحقیق ثابت شده است مخصوصاً به حضرت ابوبکر صدیق رضی الله عنه است. من در کتاب مقدس عهد خداوند برای کسی دیگری ندیدم. پس اگر در سخن من شک داری یا فکر میکنید که من از حق منحرف شده ام یا از قرآن نشانه بدیهی و به ما نشان بدهید که فرقان حمید این سخن برای کسی دیگر بیان کرده است اگر از راست بازان هستید. در سر الخلاف فرمود پسی که لقب دیگر صاحب رسول است، یعنی یار پیامبر صلی الله علیه وسلم. حضرت ابوبکر نقل میکنند که او به گروهی گفت کدام از یک شما سوره توبه را خواهد خواند؟ مردی گفت من میخوانم. سپس چون آن آیه خواند اذ یقول لصاحبه لا تحزن، هنگامی که به رفیقش میگفت غمگین نشو، ابوبکر به گریه افتاد و گفت سوگند به خدا و یار پیامبر من بودم. آدم ثانی لقب دیگر ابوبکر بود که حضرت مسیح موعود علیه السلام به او داده است. بنابراین حضرت مسیح موعود علیه السلام در یکی از نامه‌های خود می‌فرماید ابوبکر آدم ثانی اسلام است و همچنین حضرت عمر فاروق و حضرت عثمان و حضرت علی نیز اگر مؤمن واقعی نبودند امروز برای ما سخت بود که حتی یک آیه از قرآن کریم را از خداوند قرار بدهیم. در سر الخلاف حضرت مسیح موعود می‌فرمایند ترجمه آن عبارت است و با خدا او برای اسلام آدم ثانی و اولین مظهر نور خیرالانام بود. خلیل رسول لقب دیگر است. در کتاب سیره نیز خلیل الرسول لقب حضرت ابوبکر ذکر شده است و اساس آن روایتی در کتاب حدیث است که پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله فرمود که اگر کسی را خلیل بسازم ابوبکر را میسازم. لذا در صحیح بخاری اومده است که حضرت ابن عباس روایت شده است که پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله در هنگام بیماری مرگ فرمود اگر از مردم کسی را بپسندم ابوبکر را خلیل خود قرار میدهم. اما دوستی اسلام بهترین است. جز پنجره ابوبکر باید همه پنجره های این مسجد بسته بشوند. این نکته است توسط شعبه تحقیقاتی و این هم درست است که در این روایت ثابت می شود که اگر پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله کسی را خلیل خود مشخص می کند حضرت ابوبکر را حتما تعیین می کردند. حضرت مسیح موعود علیه السلام درباره این در جای دیگر توضیح داده می فرمایند که این تعبیر قول پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله است و اگر کسی را در دنیا خلیل قرار بدهم ابوبکر را می دهم.
گفت این نکته نیز قابل ذکر است که او با حضرت ابوبکر دوست بوده. سپس این سخن چه معنی دارد؟ واقعیت این است که خلت و دوستی آن است که در رگ و تار فرو می رود و این فقط به خداوند متعال مختص است و به دیگران فقط اخوت و مودت وجود دارد. منظور از خلت این است که در داخل فرو می رود و به همین بالاترین نوع خلت است و همچو یوسف که در زلیخا فرو رفته بود. پس این است معنای کلام پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم که هیچ کس نمی تواند در محبت خداوند متعال شریک باشد. اگر کسی را در دنیا دوست داشت، ابوبکر را دوست داشتم. هرچند این مقام خداوند متعال است، کسی نمیتواند چنین جایی پیدا بکند. ولی به هر حال در دوستی دنیاوی اگر کسی دوست است، آن ابوبکر است. یعنی اگرچه دوست بودند ولی نمیتوان گفت که مانند دوستی خدا دوستی بود. دوستی با مردم جهان مانند دوستی با خداوند متعال برای پیامبران و مخصوصاً برای پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم ممکن نبود. اگر از نظر چشم دنیاوی چیزی ممکن بود، گفت که بزرگترین حق این مقام به ابوبکر تعلق دارد. کنیت او ابوبکر چی بود و بیش از یک دلیل درباره آن ذکر شده است. به گفته برخی بکر به شترهای جوان اطلاق می شود چون او در پرورش و نگهداری از شتر بسیار علاقه و مهارت داشت. مردم او را ابوبکر خطاب کردند. یعنی یکی از معنای بکر عجله کردن و همچنین ابتکار عمل است. به گفته برخی این لقب این دلیل است که او اولین کسی بود که مسلمان شد. علامه زمشخری درباره طهارت او را نوشته است که او را به خاطر ابتکارش ابوبکر نامیده میشد. حلیه درباره حضرت عایشه در مورد لباسش نقل میکند که مردی عرب را دید که راهی میرفت. هنگامی که حضرت عایشه دو هودج بود در هودج بود، گفت من بیش از این مشابه ابوبکر را ندیده بودم. راوی میگوید که ما گفتیم اگر حضرت ابوبکر را برای ما تعریف کن. حضرت عایشه فرمود که حضرت ابوبکر مردی خوش‌اندام و لاغر بود. گوشت برگونه هایش کم بود، کمرش کمی خمیده بود، بنابراین پیش بند روی کمرش قرار نمی گرفت و به پایین لیس می‌خورد. صورت کمتر گوشتی بود، چشم‌ها عمیق و پیشانی بلند بود. در صحیح بخاری از حضرت عبدالله بن عمر روایت شده است که پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله فرمود کسی که لباس خود را با غرور می‌کشد، خداوند متعال در روز قیامت به اون نگاه نخواهد کرد. ابوبکر گفت که یک طرف لباس من گشاد است، یعنی یک طرف آن گشاد است، یک سو گشاد است و پایین می رود، جز این که من مواظب آن باشم. پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله فرمود تو که از روی تکبر این کار را نمی‌کنی، این جایز است، مهم نیست. حضرت ابوبکر با حنا و کتم رنگ می‌کرد. کتم گیاه در کوههای بلند می‌روید و با وسمه مخلوط می‌شود و موها به رنگ سیاه رنگ می‌کنند. درباره شغل حضرت ابوبکر قبل از اسلام و مقام او در قریش در تاریخ طبری اومده است که حضرت ابوبکر در میان قوم خود پسندیده و محبوب بود و این مرد مهربان بود. نسب قریش و خوبی و بدی آنان را بیشتر می شناخت و این تاجر و دارای اخلاق و فضایل نیکو بود و مردم ملت
مردم قوم او به خاطر بیش از یک چیز به سراغ او می اومدن و او را دوست می داشتن، یعنی به خاطر دانش او، به خاطر تجربیات او، به خاطر جلسات خوب او. محمد حسین هیکل می نویسند که تمام قوم قریش شغل تجارت داشتند و هر فرد قریش منسلک به این پیشه شغل بودند. حضرت ابوبکر هم تجارت پارچه را آغاز کردند و به زودی که از موفق‌ترین بازرگانان مکه معروف گشت. اخلاق بی‌نظیر او دلیل موفقیت در تجارت بود. در زمان بعثت پیامبر اکرم سرمایه حضرت ابوبکر 40,000 درهم بود. غلامان را از آن آزاد می‌کرد و به مسلمانان مواظبت می‌کرد تا زمانی که به مدینه آمدند 5,000 درهم برایش باقی بود. برخی از حوادث از قبل از اسلام بیان میکنم. حضرت ابوبکر به دلیل وسعت مالی و اخلاق والایی که داشت در نزد قریش مقام بزرگ داشت. او مردی نجیب و سخاوتمند بود و اغلب ثروت خود را خرج میکرد. او رؤسای قریش بود و آنان با وی مشاورت میکردند. در قوم خود از همه عزیزتر و محبوبتر بود. مجالس نیکو می داشت. در تفسیر خواب از مردم داناتر بود. ابن سیرین میگویند بعد از پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم ابوبکر در تعبیر خواب داناترین این امت بود و نسب اعراب را بیشتر می شناخت. جبیر بن مطعم که در فن انساب به کمال رسیده بود گفت علم نسب را از حضرت ابوبکر مختم، مخصوصا نسب قریش، چون حضرت ابوبکر نسب و نیکی و بدی قریش را بیشتر می شناخت و او درباره بدی های قریش تذکره نمی کرده. به همین دلیل در بین آنها محبوب تر از حضرت عقیل بن ابو طالب بود. بعد از حضرت ابوبکر حضرت عقیل به نسب قریش و اجدادشان و خوبی ها و بدی هایشان داناتر بود، ولی قریش از حضرت عقیل بیزاری می جست، زیرا بدی های قریش را نیز بیان می کرد. حضرت عقیل در مسجد نبوی با حضرت ابوبکر می نشست تا علم انصاف و وقایع عربستان را به دست بیاورد. به گفته اهل مکه حضرت ابوبکر یکی از بهترین مردمان ایشان بودند و برای کمک خواستن از او و ازش کمک می‌خواستند. به تمام قبایل ساکن مکه طبق مناسب گون کعبه عهده تفویض شده بودند و وظایفی نیز بر عهده آنان نهاده شده بودند. تأمین آب و تأمین نیازهای حجیان به بنی عبد مناف سپرده شده بود. در زمان جنگ علمبرداری نگهبانی کعبه و اداره دارالندوه بر عهده بنی عبددار بود. فرمانده کل لشکریان بر عهده قبیله حضرت خالد بن ولید و بنو مخزوم بود. خونبها و جمعآوری دیت بر عهده قبیله حضرت ابوبکر بنی تیم بن مره بود. زمانی که حضرت ابوبکر صدیق در سن جوانی بودند این خدمت به او سپرده شد. هنگامی که حضرت ابوبکر به دیت چیزی تصمیم می‌گرفت قریش آن را تصدیق می‌کردند و به دیت او توجه می‌کردند و اگر کسی غیر از او تصمیم به دیت می‌گرفت قریش آن را ترک می‌کردند و آن را تایید نمی‌کردند. حضرت ابوبکر نیز در حلف الفضول شامل بودند. این یک قرارداد ویژه‌ای برای کمک به فقرا و کمک به مستضعفان بود. در زمانهای قدیم برخی از مردم شریف عربستان به این فکر افتاده بودند که با هم عهدی ببندند که در آن این عهد بسته شود که همیشه به مدعی حق کمک میکنیم تا حقش را بگیرد و ظالم را از ظلم باز می‌دارد و چون حق را در زبان عربی فصل نیز میگویند که انباشت آن فضول است. از این رو
این قرارداد به عنوان حلف الفضول نامگذاری شد. بر اساس برخی روایات از آنجایی که طرفداران این پیشنهاد افرادی بودند که در نام آنها کلمه فصل وجود داشت، این پیمان به حلف الفضول معروف شد. اما پس از جنگ فجار و احتمالاً در تأثیر همین جنگی حرکتی در دل زبیر بن عبدالمطلب عموی پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله برای تجدید این حلف به وجود آمدن. در اثر این تحریکش فراخوان نمایندگان قبایل قریش در خانه عبدالله بن جدان گرد آمدند. این دعوت توسط جهان عبدالله بن جدان ترتیب داده شده بود. سپس همگی پذیرفتند و قسم خوردند که همیشه دست از ظلم بردارند. شرکت کنندگان در این حلف عبارتند از بنی عبدالمطلب، بنی قیس، بنی زهرا، بنی تیم. پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم نیز حضور داشتند و مشارکت داشتند. پس یک بار فرمودند که من در خانه عبدالله بن جدان در یک معاهده شرکت کرده بودم، به گونه‌ای که امروز هم در عصر اسلام اگر کسی مرا به این پیمان بخواند به آن اجابت خواهم کرد. نویسنده نیز این شرکت حضرت ابوبکر در حلف الفضول تذکر می‌کند و می‌نویسد که پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم نیز به این انجمن پیوست و حضرت ابوبکر صدیق نیز به آن حضرت پیوست. رابطه و دوستی آنها با پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم قبل از بعثت این گونه بیان می‌شود. ابن اسحاق و غیر او گفتند که ابوبکر قبل از بعثت پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم از خلوص و امانت و فطرت پاک و خلوص و امانت و فطرت پاک و خوش اخلاقی او آگاه بود. در روایتی دیگری اومده است که ابوبکر حتی در زمان جاهلیت با پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم دوست بوده است. در سیره صحابه اومده است که از همان دوران کودکی با پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم حضرت ابوبکر محبت و اخلاصی خاصی داشتند و وارد حلقه دوستان پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم شده بودند. اغلب در سفرهای کاری همراه پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم بود. حضرت میرزا بشیر احمد ضمن ذکر دوستان پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم قبل از رسالت این گونه نوشته‌اند که قبل از رسالت دایره روابط دوستانه پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم بسیار محدود به نظر می رسد. در واقع ایشان از همان ابتدایی که تنها بودند و در هیچ مقطعی از زندگی ایشان با عموم جامعه مکه تعامل چندانی نداشتند. هرچند ایشان با عده‌ای نیز روابط دوستانه داشتند، در میان آنها حضرت ابوبکر یعنی عبدالله بن ابی قحافه برجسته بود. وی از خاندانی اصیل قریش بود و به دلیل نجابت و توانایی در میان ملت مورد احترام بود. در رتبه دوم حکیم بن حزام قرار گرفت که برادرزاده حضرت خدیجه بود و انسان خوبی بود. در ابتدا اسلام نیاورد، اما در این شرایط نیز به پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم عشق و اخلاص فراوان داشته. آخرش این سعادت طبیعیش منتهی قبول اسلامش شده. پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم با زید بن عمرو نیز رابطه دوستانه داشتند. او از نزدیکان حضرت عمر رضی الله عنه و از کسانی بودند که در زمان جاهلیت دست از شرک برداشته بودند و خود را به دین ابراهیم منسوب می‌کردند، اما قبل از اسلام از دنیا رفتند. اما حضرت ابوبکر به درجه اولین بود که با پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم در ارتباط بودند. ابوبکر از زمان جاهلیت از شرک متنفر بودند و از آن اجتناب می‌کرد. حضرت ابوبکر در زمان جاهلیت هرگز شرک نکرد و برای هیچ بتی سجده نکرد. لذا در سیره الحلبیه آمده است که بیان شده است که البته حضرت ابوبکر هرگز به هیچ بتی سجده نکرد. علامه بن جوزی حضرت ابوبکر را از کسانی شمرده‌اند که حتی در جاهلیت از بت پرستی امتناع ورزیده‌اند، یعنی هرگز به سراغ بت‌ها نرفتند. آنها در دوران جاهلیت از الکل، از شراب متنفر بودند. از حضرت عایشه روایتی داریم می‌فرمایند که حضرت ابوبکر در زمان جاهلیت شراب را بر خود حرام کرده بودند، نه در جاهلیت و نه در اسلام مشروب نوشیدند. نقل شده است که حضرت ابوبکر در جمع یاران پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله پرسیدند که آیا در زمان جاهلیت مشروب نوشیده است خورده اید؟
در این باره حضرت ابوبکر فرمود اعوذ بالله، به خدا پناه میبرم. پرسیدن دلیل این چیست؟ حضرت ابوبکر فرمود آبروی خود را حفظ میکردم و طهارت خود را حفظ میکردم، زیرا کسی که شراب میخورد آبرو و طهارت خود را از دست میدهد. راوی میگوید وقتی این خبر به رسول الله صلی الله علیه وسلم رسید فرمودند صدق ابوبکر، صدق ابوبکر، یعنی ابوبکر راست گفت. این 2 بار گفتند. در جاهای مختلف روایاتی در مورد مسلمان اسلام قبولیت اسلام، مسلمان شدن حضرت ابوبکر صدیق رضی الله عنه این گونه آمده است. برخی از آنها مفصلا بیان شده اند و با این حال من یک چیزی را اینجا توضیح میدم. حضرت عایشه رضی الله عنها نقل میکنند که از زمانی که به هوش اومدم پدر و مادرم به روی همین دین یعنی اسلام بودند و روزی نگذشته بود که پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم هم صبح و هم عصر با ما بازدید نکرده بودند. در مورد اسلام آوردن حضرت ابوبکر روایات مختلف وجود دارد. در شرح زرقانی داستان اسلام آوردن حضرت ابوبکر آمده است که روزی حضرت ابوبکر در خانه حکیم بن حزام بود که کنیزش آمد و گفت همه شما خدیجه میگوید که شوهرش مانند موسی به پیامبری مبعوث شده است. بر این اساس حضرت ابوبکر مخفیانه محل را ترک کرد تا اینکه نزد پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله آمد و اسلام را پذیرفت. یکی از رویاهای حضرت ابوبکر و ماجرای اسلام آوردن ایشان در تفسیر سیره ابن هشام در روس العنف چنین آمده است که قبل از بعثت نبی اکرم صلی الله علیه و آله و سلم حضرت ابوبکر آنها در خواب دید که ماه در مکه نازل شد. دید که در تمام مکان‌ها و خانه‌های مکه تیکه تیکه شده است، یک تیکه از آن وارد هر خانه شده است و گویی آن ماه در دامنشان جمع شده است. حضرت ابوبکر این خواب را برای برخی از اهل کتاب ذکر کرد، پس آنها توضیح دادند که وقتی پیامبری که منتظر بوده فرا رسیده است، زمانش فرا رسیده است و ابوبکر از این پیامبر پیروی میکنند و به همین دلیل با سعادتترین مردم خواهند بود. سپس هنگامی که پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم و ابوبکر را به اسلام دعوت دادند، در قبول اسلام هیچ توقفی نکردند. در سبیل الهدی روایتی از اسلام آوردن حضرت ابوبکر این گونه آمده است. حضرت کعب بن بیان میکنند که علت اسلام آوردن حضرت ابوبکر صدیق وحی نازل شده از آسمان بیان میکنند. جزئیات این است که حضرت ابوبکر برای تجارت به شام رفته بودند، در آنجا رویایی دیدند و آن را برای بحیره راهب تعریف کردند. راهب پرسید اهل کجایی؟ ابوبکر گفت از مکه. پرسید از کدام طایفه؟ او پاسخ داد که از قریش. وی سوال کرد چه کار میکنی؟ ابوبکر گفت تاجرم. راهب گفت اگر خداوند متعال رؤیای تو را تحقق بخشد، پیامبری از میان تو قوم تو مبعوث خواهد شد. شما وزیر او در زندگی این پیامبر و خلیفه او و پس از رحلت او خواهید بود. سپس حضرت ابوبکر این رؤیت را مخفی نگه داشت تا اینکه رسول الله اکرم صلی الله علیه و سلم مبعوث شدند. ابوبکر گفت ای محمد صلی الله علیه و سلم دلیل بر ادعای شما چیست؟ بقیه جاها هیچ وقت درخواست بحث نکردند، اما به هر حال در این روایت اینطور آمده است. پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم فرمودند خوابی که در شام دیدید حجت است. ابوبکر پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم در آغوش گرفت و بین چشمانش را بوسید و گفت شهادت میدم که شما رسول خدا هستید. در این روایت به یکی از رؤیاهای حضرت ابوبکر اشاره شده است، اما جزئیات که حضرت ابوبکر در این رؤیت دیده است ذکر نشده است. اما از سیره حلبی معلوم می شود که اشاره به همان رؤیایی است که حضرت ابوبکر ماه را تیکه تیکه دید که اولین ذکر آن گذشته است بیان شده است. اینک که حضرت ابوبکر این رؤیا را در برابر راهب بحیره ذکر کرده بود. اما روایت زیادی در این باره توسط سیره نویسان نوشته شده است که انشاءالله بعداً بیان خواهد شد.
الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر